سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت و در هر کجای این کره زیبا که زندگی میکنید. امروز میخوایم در مورد صدای گوش، وزوز گوش صحبت بکنیم. عزیزان، در ابتدا بگم صدای گوش و وزوز گوش آسیبی به گوش شما نخواهد زد، بنابراین نگران نباشید، ولی علتهای اون رو بشناسید و روش درمانش رو هم با همین روشهای مجربی که ما سالها تجربه کردیم و نتیجه مثبت دیدیم میتونید برطرف بکنید. این ویدیو رو میتونید هدیه بدیم به کسانی که سالهای سال صدای گوششون برطرف نشده، چون مطالبی رو در این ویدیو خواهم گفت که هیچ کجا گیرتون نخواهد اومد. با من همراه باشید. وزوز گوش و صدای گوش علتهای مختلفی داره. بعضی وقت به خاطر مصرف داروهای شیمیایی، عوارض برخی از داروها مثل جنتامایسین، مثل آسپرین، مثل استرپتومایسین. علت بعدی صدای گوش و وزوز گوش فشار خون بالا هست. علت بعدی چربی خون بالا هست. علت بعدی غلظت خونه. گاهی وقت صدای گوش به خاطر از دست دادن خون زیاد هست و کمخونی و خشکی. گاهی وقت ناشی از صدای یک انفجار بوده که قبلا ایجاد شده و یه مقداری آسیب زده. طبق بررسی هایی که یک تیم تحقیقاتی کرده بود روی صدای گوش، بعضی از مواد نگهدارنده و موادی که برای تن ما مضر هست مثل گلوتامات، مثل بنزوات ها، بعضی از مواد اینها میتونه باعث صدای گوش هم بشه. یکی دیگه از علتهای وزوز گوش و صدای گوش سرماخوردگی هست و کیپ شدن مخاط بینی و غشای گوش و حلق و بینی که در واقع به خاطر این تجمع خلط بلغم اضافی در این نواحی هست. دو نوع صدای گوش هست. گاهی وقتی صدای گوش صدای سوت، صدای تیزی هست و گاهی وقت صدای هوهو و صدای درشتی هست که ناشی از سودا و بلغمه که بحث‌های تخصصیه. فقط شما به این قسمت توجه بکنید که این صدای گوش رو با این روش‌ها میتونید برطرف کنید. بریم سراغ روش‌های ساده درمان وزوز گوش در منزل. قبلش لایک کنید ما رو و خوشحال کنید، سابسکرایب بفرمایید و کامنت هایی که میفرستید از شهراتون نام ببرید که باعث انرژی دادن به ما میشه. متشکرم. از دیدگاه طب کلنگر صدای گوش مال به هم خوردن اخلاط بدن هست و به خاطر غلظت هایی که ایجاد میشه در خون. این غلظت خون رو باعث اول برطرف کنید. ببینید، برای رفع کردن صدای گوش من مراحلی رو خدمت شما میگم. شما از مرحله 1 شروع بکنید و آرام آرام، اگر رفع نشد برید مرحله 2، رفع نشد مرحله بعد تا اینکه این صدای گوش برطرف بشه، چون بعضی مواقع هست که صدای گوش صدای حادی هست و خیلی آزاردهنده هست. اینجا خدمت شما عرض کنم صدای گوش از بیرون نیست، از درون بدن شکل میگیره. بنابراین روش برطرف کردن ما هم پرداختن به رقیق سازی و پاکسازی بدن هست. خب روش‌هایی که میگم مرحله به مرحله پیش بریم. 1. برطرف کردن یبوست، بسیار مهمه. ویدیو یبوست ما رو میتونید ببینید، کامل گفتم. 2. روزی 6 تا 8 لیوان آب در روز خوردن که بهتره 3 لیوانش آب جوشیده نیمگرم باشه. مورد بعد استفاده از رقیق کننده های طبیعی خون مثل سیر، مثل سرکه. سیر رو شربت درست کنید، شربت عسل، آب و عسل و لیمو ترش و یه حبه سیر ریز کنید، بریزید داخلش. هر 8 ساعت یه لیوان میل کنید. روزی 3 لیوان شربت سرکه انگبین میل بفرمایید. سرکه 1 قاشق، عرق نعنا 2 قاشق، عسل 1 قاشق توی یه لیوان آب حل کنید. هر 8 ساعت میل بکنید. اینها باعث رقیق کردن خون میشه و صدای گوش رو در یک دوره درمانی بین 1 هفته تا 4 هفته بهبود خواهد داد. عزیزانی که صدای گوش خیلی اذیتشون میکنه و مدت‌های زیادی هست که درگیرش هستن، روش‌ها رو بایستی سنگین‌تر انجام بدن. حذف فرآورده‌های حیوانی به مدت 1 ماه، لبنی، گوشتی کامل حذف بکنن. غذاهای گیاهی استفاده بفرمایید، اونم آبپز، سرخ کردنی نخورن. پاکسازی بدن باید اتفاق بیفته و پاکسازی خون. گفتم صدای گوش عزیزان به خاطر سیستم جریان خون هست. زمانی که خون غلظت داره این
باعث ایجاد اخلاط نامناسب میشه در قسمت گوش و باعث خون پاکسازی بشه و این زاویه نگاه طب سنتی هست و معمولا طب نوین من ندیدم درمان خاصی براش داشته باشه. میتونید ویدیوی غلظت خون ما رو نگاه کنید، کامل بهش اشاره کردیم. میوه های قرمز بیشتر مصرف کنید، مثل انار، زرشک، تمشک، شاهتوت، آلبالو، اینها رقیق کننده های خون هستند. سی رو مصرف کنید، سرکنگبین رو مصرف بفرمایید به مدت 1 ماه. در طی دوره درمان 1 ماهه 5 شب اول 4 قطره روغن بادام تلخ در گوشتون بچکونید، در هر گوش. 5 شب دوم ترکیبی از عسل و سرکه در گوشتون بچکونید و 5 شب سوم سرکه طبیعی در گوشتون بچکونید. این میشه 15 شب و این چکاندن قطره هم بسیار کمک میکنه به کاهش صدای گوش. عزیزانی که در طی این مدت کمی ورزش بکنن، پیاده روی و خصوصا ماساژ کف پا، روی سنگلاخ را برن، پای لختشون رو روی ماسه ها بذارن و ماساژ کف پا بسیار مهمه روی کم کردن صدا و وزوز گوش. این رو هم ما به تجربه بهش رسیدیم و منابع علمی هم تایید میکنن این موضوع رو. یه نکته جالبم که کمک کار شما میتونه باشه جویدن کندور هست. جویدن آدامس و جویدن کندور خیلی خوبه برای این مورد و کمک میکنه به عضلات دهلیزی گوش و کمک میکنه به ترشح بیشتر بزاق. دوستان عزیزی که به مدت 1 ماه تا 40 روز این دستورالعمل‌ها رو انجام دادن، از مراحل ساده شروع بفرمایید و اگر جواب نگرفتید و نتیجه نگرفتید باید وارد مرحله درمان قوی‌تر بشیم که این در واقع طبق تجربیات ما میگه که شما بعد از 1 ماه تا 40 روز وقتی که حجامت پشت گوش انجام بدید زیر نظر متخصص طب سنتی، صدای گوشتون به شدت کاهش پیدا میکنه و موارد خیلی هم بودن که کاملا رفع شده. و اگر حتی با حجامت هم رفع نشد، میریم مرحله بعدی درمان، مرحله قوی‌تر درمان که مرحله استفاده از زالو هست و هریدوتراپی یا زالو درمانی رو شما میتونید استفاده بکنید که کاملا صدای گوش برطرف میشه. مواردی بودن که بعد از 5 سال 10 سال صدای گوش مراجعه کردن به ما، همین دستورالعملایی که خدمت شما میگیم باعث شد کامل صدای گوششون برطرف بشه. خدا یار و نگهدارتون باشه.